بعد امروز میخوایم یه ساندویچ هیجان انگیز درست کنیم با نان چابادا و سینه مرغ. اینجا سینه مرغ داریم که حالا خیلی سینه‌ای درشتی نیست. اگر که درشت‌تر باشه میشه از وسط هم برش داد و یه مقداری فیلش کرد. با یه کمی روغن زیتون چربشون میکنیم و با کاغذ روغنی خب مرغامون رو کوبیدیم. الان میخوایم مایه مرینیت مرغمون رو درست کنیم با پوره گوجه فرنگی، خردل زرد معمولی، خردل دونه، روغن زیتون، این سس گستشه، سیر خرد شده و چیلی. در آخر هم نمک و فلفل. مرغامون رو میذاریم توی مایه مرینیتمون و توی ظرف دربسته میذاریم برای 1 ساعت، حداقل 1 ساعت توی یخچال باشه. کمی روغن زیتون، جعفری خرد شده و سیر. مرغمون 1 ساعت توی ملات مرینیتمون استراحت کرده و الان میخوایم با خوراک آرد سفید و آرد سوخاری و کمی پنیر پارمزان سوخاریش کنیم. کره و جعفری و سیر و روغن زیتونی که درست کردیم روی نون میمالیم، بعدم بذاریم رو گریل برای توست شد.